پارت یکی رو صفحه میاد این 7 سوال رو به جز سوال 2 و 5 قرار جواب بدیم. اینایی که هایلایت شد کیوردای منم. بریم تو فایل صوتی. سوال اولش. Of course, mushroom picking is associated with the countryside. But if you haven't got a car, your local park can be a great place to start. کتاب کمی جایزه 18 تازه اومد و امروز قراره توی این ویدیو بیایم با تکنیک هایی که قبلا تو این کانال بهتون گفتیم ببینیم میتونیم چند تا سوال واقعی آزمون آیلتس با هم دیگه حل کنیم. Welcome to the IELTS series. ما قبلا تو همین کانال واسهتون یه ویدیو ساختیم که کل لیسنینگ آیلتس رو تو 5 تا تکنیک طلایی واسهتون خلاصه کردیم. لینک ویدیو این گوشه صفحه میاد. من پیشنهاد میکنم قبل از اینکه این ویدیو ببینید یه سر به اون بزنید. یه جورایی انگاری این ویدیو قسمت دوم اون ویدیو قبلیه. تکنیکا رو یاد بگیرید بعد بیاین اینجا با هم دیگه چند تا نمونه سوال ازش حل کنیم. خب گفتیم با سواله جاخالی پارت 1 و پارت 4 لیسنینگ شما باید انتیسیپیشن کنید، حدس بزنید تو اون جاخالی چه اطلاعاتی باید پر کنید و واسه بقیه سوالا که گزینه‌ای هم باید کیورد جدا بکنید و نوت تیکینگ انجام بدید. اول بیایم چند تا اون جاخالی ها حل بکنیم. یه پارت 1 کوتاه حل میکنیم و یه پارت 4 کوتاه دوباره. فقط اینو بگم این پارت 1 که قرار رو صفحه ببینید ما سوال 2 و 5 رو قرار نیست با هم دیگه بررسی کنیم چون خیلی ساده است. این پارت 1 رو صفحه میاد این 7 سوال رو به جز سوال 2 و 5 قرار جواب بدیم. ویدیو رو پاس کنید و حدس بزنید تو این جاخالی‌ها چه اطلاعاتی قرار پر بشه. بعدش که انتیسیپیشنتون رو انجام دادید ادامه ویدیو رو ببینید که بهشون جواب بدیم. خب اینا حدسایی هستن که من زدم، اینایی که جلوی سوال میبینید. حالا ببینید چند تاشون با من مشترک بود. بریم فایل صوتی رو گوش بدیم. از سوال 2 شروع میکنیم. Part 1. You will hear an interview with a woman who is doing a survey on transport. Right, so now I want to ask you some questions about how you travelled here today. Did you use public transport? Yes, I came by bus. Okay, and that was today. It's the 24th of April, isn't it? Isn't it the 25th? No, actually, you're right. And what was the reason for your trip today? I can see you've got some shopping with you. Yes, I did some shopping, but the main reason I came here was to go to the dentist. That's not much fun. Hope it was nothing serious. No, it was just a checkup. It's fine. Good. Do you normally travel by bus into the city centre? Yes, I stopped driving in ages ago because parking was so difficult to find, and it costs so much. I see. The bus is much more convenient too. It only takes about 30 minutes. That's good. So where did you start your journey? At the bus stop on Claxby Street. Is that Claxby? That's right. And how satisfied with the service are you? Do you have any complaints? Well, as I said, it's very convenient and quick when it's on time. But this morning it was late. Only about 10 minutes, but still. Yes, I understand that's annoying. And what about the timetable? Do you have any comments about that? I suppose I mainly use the bus during the day, but any time I've been in town in the evening, for dinner or at the cinema, I've noticed you have to wait a long time for a bus. There aren't that many. Okay, thanks. سوال 2 اون اسکریپت رو نگاه کنید. اون یه تیکه که میگه 24 آوریل بود درسته؟ بعد اون یکی میگه 25 نیست ولی میگه نه شما درست میگی. اون یه تیکه جوابه دقیقاً. ما یه تاریخ میخواستیم و تاریخی که قراره اینجا بنویسیم 24 آوریله. سوال 3 میگه the reason for your trip. خب کیوردمون رو گفت. گوش میکنیم تا اونجایی که خانومه میگه my main reason is go to the dentist. پس visit to the dentist همون پرافریز شده go to the dentist. جا خالی جواب میشه dentist. سوال بعدی travel by bus رو شنیدیم. خب پس این کیوردمون بود. حالا باید اکتیو تر گوش کنیم. میریم جلو. خانومه میگه parking cost so much. parking cost so much همون پرافریز شده parking the cost of parking too high. پس جوابی که باید تو اونجا خالی بره پارکینگ هستش.
سوال ششم حدسمون این بود که اینجا قراره یه صفت منفی بره، مثل dirty, crowded، اینجور حرفا. بعد آقای میگه که کامپلینتی داری، یعنی کیوردمون رو شنیدیم. همینطور ادامه میده، خانومه میگه که همه چی خوب بود فقط it was late، اتوبوس دیر بود. late هم خودش یه صفت منفیه واسه اتوبوس و اینجا تو این جا خالی late میشه جوابی که باید بنویسیم. و اما سوال آخر frequency of the bus این the یا in the bus stationه، چون اگه اسم خیابون باشه باید با ات بیاد، یا in the morning، afternoon، evening چیزیه، چون اگرم بخواد زمان دقیق باشه مثل ساعت مثلا 12:30 باز هم باید ات بیاد. حتی ما اگه کاملا متوجه نشیم چه اتفاقی افتاد تو این سوال آخر in the evening رو مستقیما شنیدیم، پس جوابو میتونید خیلی راحت بنویسید in the evening. وقتی تو اون 20 ثانیه حدس میزنی کارت خیلی راحت تره. حتی اگه متوجه هم نشی عین مثال قبلی یه حدسی میتونی بزنی دیگه و ممکنه اون حدسی که زدی از آدیو بشنوی. حالا این پارت 1 بود، بیام 3 تا دونه هم پارت 4 با هم حل بکنیم ببینیم که چطوره این پارت 4ی که میخوایم حل بکنیم، آیا این قانون هم اینجا پیاده میشه یا نه. این سوال پارت 4 که رو صفحه میبینید، ویدیو رو پاس کنید، عین ویدیو قبلی سعی کنید حدس بزنید سوال 31 تا 33 تو اینجا خالیه چه چیزی قرار بگیره. بعد از اینکه حدستون رو زدید ویدیو رو ادامه بدید. اینایی که جلوی سوالا نوشته شده حدسایی که من زدم، ببینید چند تاشو با من مشترک بودید. خب بریم به سوال 31 گوش بکنیم ببینیم چی میگه. As there was a limit to the amount of food in the national park, some elephants began looking further afield. Elephants were routinely knocking down fences around the park, which then had to be repaired at a significant cost. So, how did this translocation process work in practice? Elephants were moved in groups of between 8 and 20, all belonging to one family. Because relationships are very important to elephants, they all had to be moved at the same time. A team of vets and park rangers flew over the park in helicopters and targeted a group, which were rounded up and directed to a designated open plain. خب بچه ها تو صورت سوال 31 دقت بکنید. کامپتیشن، هانگر، وقتی اینا رو شنیدید اینا رو زیرش خط بکشید. خب اینا رو وقتی از آدیو شنیدید آروم آروم دیگه با دقت بیشتری به آدیو گوش بکنید، داره نزدیک میشه به جواب شما. و تو اسکریپت رو نگاه کنید که رو صفحه میاد، ما پرابلم رو میشنویم، کامپتیشن رو میشنویم، هانگر رو میشنویم، همینطوری ادامه میده میره جلو که میگه knocking down fences. knocking down fences یعنی فنسای پارک رو خراب میکنن، همون damage to the fences یعنی پارافریز شدهشه. پس تو جای خالی ما باید fences بنویسیم. knocking down fences around the park پارافریز damage to the fences in the park هستش. همین کارو با سوال 32 هم میتونیم بکنیم. ببینید ترنسلوکیشن که تایتله، خب اون خودش یک کیورده. اون گروپ رو هم که خط پایین نوشته اون رو هم و میدونیم زیرش خط میکشیم. این دوتا شدن کیوردهای ما. حالا اینا رو که شنیدیم با دقت بیشتر توی اسکریپت نگاه بکنید. ترنسلوکیشن همون اولش میگه بعد groups of between 8 and 20 اینا همه رو میگه. all belonging to one family. all belonging to one family یعنی همون from the same family. این همون جمله پارافریز شده است. یعنی توی متن all from the same family میبینیم و توی اسکریپت all belonging to one family میبینیم. جواب میشه فامیلی. طبق حدسی که زدیم یکی از حدسامون هم همین فامیلی بود. تو سوال 33 حدسمون این بود که یک وسیله میخوایم، یک اکویپمنتی میخوایم، یه سلاحی، یه چیزی. بعد خب وتس هم پارک استاف که کیورده، اگه شنیدیم بهش با دقت بیشتری گوش میدیم. تو اسکریپت میبینید وتس اند پارک رنجرز میگه، حالا اومده سینونیمشو بگه. همینطوری صحبت میکنه. بعد میگه هلیکاپترز، یعنی میگه با کمک هلیکوپتر دارن این کارو میکنن. حالا ما فکر میکردیم شاید یه سلاحی باشه، به هر حال هلیکوپتر هم خودش یه اکویپمنتیه. با کمک هلیکوپتر اینا رو کمک میکنن که این پروسه روشون انجام بشه. پس جای خالی هلیکوپتر باید توش باشه. بریم چند تا سوال گزینه‌ای هم حل بکنیم. کمی جرس 18 تست 3 پارت 2 چند تا سوال گزینه‌ای قرار حل کنیم. دقت بکنید تو این سوالا شما پارافریز شده جوابتون رو میشنوید. از طرفی حتما قبل از اینکه آدیو پلیش کیورد جدا بکنید و در حینی که داره آدیو پلی میشه سعی کنید نوت تیکینگ انجام بدید.
اگر هیچ بیسی از نوت تیکینگ ندارید نگران نباشید، تو همین کانال بعداً قراره واسهتون یه ویدیو مختص نوت تیکینگ بسازیم و بهتون یاد بدیم چیکار بکنید. اگه می‌خوای اون ویدیو رو از دست ندی، همین الان کانال ما رو سابسکرایب کن و این ویدیو رو بفرست واسه اون دوستت که داره رو کمبریج آیلتس 18 تمرین میکنه. پاس کنید ویدیو رو و کیورداشون رو سوار کنید. بعدش ویدیو رو دوباره پلی کنید که با هم دیگه گوش کنیم. اینایی که هایلایت شد کیوردای منن. بریم تو فایل صوتی. سوال اولش. Part 2. You will hear an expert on picking wild mushrooms called Dan talking on the radio. Of course, mushroom picking is associated with the countryside, but if you haven't got a car, your local park can be a great place to start. There are usually a range of habitats where mushrooms grow, such as playing fields and wooded areas. But you need to be there first thing in the morning, as there's likely to be a lot of competition. Not just from people, but wildlife too. The deer often get the best mushrooms in my local park. If you're a complete beginner, I wouldn't recommend going alone or relying on photos in a book, even the one I've written. There are some really good phone apps for identifying mushrooms, but you can't always rely on getting a good signal in the middle of a wood. If possible, you should go with a group led by an expert. You'll stay safe and learn a lot that way. تو اسکریپت دقت کنید. لغت پارک کیورد ما بود. کیورد پارک رو میشنویم، بعد همینجوری میره جلو، یه جمله بعدش حرفاشو میزنه. یه بات میگه. اکثرا جواب بعد باته. بعد بات رو تیزتر گوش کنید. یه بات میگه you need to be there first in the morning. این همون پارافریز شده گزینه C که میگه get there early. جواب میشه گزینه C. سوال بعدی بیگینر کیورد ماست. بیگینر رو میشنویم if you're a complete beginner. همینجوری میریم جلو. بچه دقت کنید بعد بیگینر میگه I wouldn't recommend. پس اون جمله‌ای که بعدش میگه تو گزینه‌ها هست، اصلا به اون دقت نکنید. همینجوری گوش کنید بره. باز جلوتر میاد میگه یه باتون وسطا میگه. میبینید هایلایت میشه روی اسکریپت. اگه خوب دقت کنید میشنوینش. بعد اون بات جوابتونه. If possible you should go with a group led by an expert. You should go with a group همون پارافریز شده join a group هستش. پس جواب میشه گزینه B. خلاصه بهتون بگم نوت تیکینگ تو این سوالای گزینه‌ای خیلی مهمه. مثلا تو این سوالای مالتیپل چویس، سوالای چند گزینه‌ای، بچه‌ها میدونید این سوالای چند گزینه‌ای از نظر خیلی از شما زبان آموزا به عنوان سخت‌ترین سوالای لیسنینگه. و ما تو همین کانال یه ویدیو قبلا راجع به سوالای چند گزینه‌ای ساختیم و استراتژی‌های مختص این مدل سوالا رو بهتون گفتیم. اگه زیاد اطلاعاتی راجع به سوالای مالتیپل چویس نداری، این ویدیو رو صفحه روش کلیک کن.